حالا چرا این همه زنگ زدی؟ اگه گوشی رو جواب نمیدم یعنی این که من پیش بقیه نشستم. خرم یه دردسر خیلی بزرگ داریم. چی شده؟ نکنه دوباره بحث ازدواجته؟ ازدواجمو قطعی کردن. چی؟ خرم یه کاری کن. میدونی عموم میخواد با کی ازدواج کنم؟ با اون نوید، اونی که امروز اومده بود. باز چه نمایشی رو انداختی؟ تا دیروز که بهم میگفتی من مامانمو بفرستم. منم الان دارم تلاش میکنم مامانمو راضی کنم. حالا امروز یه داستان جدید برام تعریف میکنی؟ این داستان عمومه. همون جانت؟ نکنه تو برای اینکه بهم فشار بیاری یه داستان جدید رو انداختی؟ نه خرم، من قسم میخورم که دروغ نمیگم.